قسمت 12. آن شب وقتی سر بر روی بالش گذاشتم دلم مالامال از شادی بود. نمیدانم چرا. آیا به خاطر این بود که بالاخره راز عداوت اوستا را با آن صاحب درشک فهمیده بودم؟ در درون خود به کندوکاو مشغول شدم. مدتی از این دنده به آن دنده برگشتم. خواب از سرم پریده بود. همه حرفای اوستا را دوباره و چند باره مرور کردم. آدم‌های تازه‌ای در دنیای افکارم و تخیلاتم پیدا شده بودند. از بصیرالملک بدم آمده بود. حق اوستای مرا تمام و کمال نپرداخته بود. تصویری که اوستا از او برایم ترسیم کرده بود مرد شکم گنده مفتخوری بود که کار و کاسبی درست و حسابی نداشت. مالک بود. آخه مالک بودنم کار شد. همه اولیا و انبیاء ما که نمونه و الگو برای ما هستند هیچ کدام مالک نبودند. هیچ کدام صاحب مال و مکنت نبودند. شیخ عباس همیشه در مسجد محله مان که روزه میخواند تعریف میکرد که امیرالمؤمنین علی علیه السلام از راه کشاورزی زندگی خودش را اداره میکرد. بیل میزد، شخم میزد، میکاشت. اصلا آنها خدا را همیشه مالک دانسته‌اند. این آدم‌ها که خودشان را مسلمان می‌دانند چجوری باور کرده اند نانی که می‌خورند حلال است؟ آخه مالک فلان ده یعنی چه؟ اصلا مگر می‌شود دهی را که عده‌ای در آن زندگی می‌کنند خرید یا فروخت؟ رعیت مگر گاو و گوسفند است که مالکی به دیگری بفروشد؟ حق با اوستای من است. بصیرالملک مفتخور است. خانم خنما زن بصیرالملک را بی آنکه دیده باشم و یا حتی اوستا تصویرش کند برایم عزیز شد. در تخیلاتم سمبل مهر و محبت شد. با احترام به یادش می آوردم و چون قدر اوستا را فهمیده بود دوستش داشتم. دلم برای عیال اوستا خیلی سوخته بود. نمیدانم چرا وقتی به یاد او بودم زنی شبیه مادرم شکل می گرفت. مظلوم و بی سر و صدا. یواش یواش افکارم به هم ریخت. کلمات و افراد قاطی هم شدند. نظم تفکراتم از هم گسیخت و چشمهایم سنگین شد و خوابم برد. صبح صدای غلغله سماور مثل هر روز بیدارم کرد. سلام ننه جان. علیک السلام. صبحت بخیر. یک باره مثل اینکه جرقه‌ای در مغزم درخشید حرفهای دیروز اوستا همه شفاف شدند. همه آدم‌ها و حرف‌ها یک جا درون مغزم جمع شدند. یک دفعه مثل اینکه احساس بزرگی کردم. حس کردم که من هم مرد شدم. من هم مرد هستم. از جا بلند شدم. با عجله کارهایم را کردم و با علاقه دویدم طرف دکان. اوستا مدتی بود که اختیار دکان را به من سپرده بود. صبحها برای کار توی خانه‌های مردم می‌رفت و دمادم غروب می‌آمد. کارهای روز بعد مرا معین می‌کرد. گپی می‌زدیم، چپقی می‌کشید و بعد دوتایی دکان را می‌بستیم و نصف راه را هم با هم بودیم. بعد از هم جدا می‌شدیم. مثل پدر با من رفتار می‌کرد و چون بچه‌ام نداشت گاه گاهی به من می‌گفت. هم خوشم می‌آمد هم دلم برایش سوخت. آن روز تا غروب که اوستا بیاید در افکار پسرم رحیم خودم غوطه‌ور بودم و بالاخره نمیدانم چه زمانی از روز بود که به یاد روزی افتادم که با مرتضی قهوه چی سر مادرم حرفم شده بود. گفته بود مادرت را شوهر بده برو سربازی و من بدم آمده بود. جرقه‌ای که صبح بین خواب و بیداری در مغزم درخشیده بود دوباره روشن شد. لحظه‌ای دست از کار کشیدم. با انگشتانم موهایم را چنگ زدم. چشمهایم را بستم و با دوتا انگشتم به مغزم فشار آوردم. مثل اینکه درون مغزم غوغا بود. بیچاره مغزم در تلاش بود چیزی را که فراموش کرده بودم به یادم آورد. چی بود؟ کدام خاطره‌ای بود که فراموش کرده بودم؟ از کوزه مقداری آب کف دستم ریختم و به صورتم پاشیدم. از خنکی آب خوشم آمد. توی لیوان تا نصف آب ریختم و جرعه جرعه نوشیدم. دوباره به کارم پرداختم. همین که میخ را روی چوب گذاشتم و چکش را بلند کردم که بر سر میخ بکوبم گویی پتکی بر کله خودم کوبیده شد. ذهنم روشن شد. آنچه را که دنبالش بودم یافتم. اوستا گفته بود که ما مردها آدمهای خوبی نیستیم. پس همین حرف بود که به دل من نشسته بود.
من هم مرد بودم و از این بابت خوشحال بودم، حتی با باور کردن این مطلب که آدم خوبی نیستم. حق با اوستا بود. من هم چند سال پیش وقتی از پیش مرتضی قهوه‌چی برگشتم، با وجود اینکه به خاطر مادر با او دعوایم شده بود، با خود مادر سرسنگین شده بودم. چه دعوایی با او کرده بودم. پس من مرد شده بودم و خودم حالیم نبود. وقتی به خانه برگشتم تصمیم گرفتم تمام داستانی را که اوستا راجع به پنجره ارسی تعریف کرده بود برای مادرم بازگو کنم. البته این صورت قضیه بود، اما منظور اصلیم این بود که به مادرم حالی کنم که ما مردها موجودات عجیبی هستیم. اوستا با وجود اینکه سالهای سال از آن ماجرا می‌گذرد، اما طوری نسبت به زنش دل سوزانید که گویی هنوز مسئله تر و تازه بود. خواستم با زبان بی زبانی از مادرم دلجویی کنم و در حدیث عیال اوستا به او حالی کنم که اگر هم گهگاهی با او سرسنگین می شوم، نه به خاطر این است که دوستش ندارم، بلکه کاملا به دلیل این است که خیلی دوستش دارم. مادر با او همدردی می کرد. وقتی صحبت از شام، بیچاره اوستا محمود با علاقه تمام داستان را گوش کرد. گاهی با گفتن نخوردن اوستا محمود و گریه زنش آهی کشید و گفت: رحیم، ما زنها همیشه سنگ صبور مردها بودیم و هستیم. فرقی نمی کند. مرد است. یا پدرمان است، یا شوهرمان، یا پسرمان. در هر صورت کارمان سوختن و ساختن است. مادر، هرگز همچو مسئله‌ای برای شما پیش آمده؟ 1000 بار. پدرتان یا پدر من یا همه. هیچ انتظار نداشتم بخندد، ولی خندید و گفت: بالاخره شماها یک جوری باید ثابت بکنید که مرد هستید و ما زنها به خاطر اینکه به مردانگیتان کمک کرده باشیم خیلی از مواقع مثل بچه‌هایمان شما را میبخشیم. پس زنها خیلی راحت بچه‌هایشان را میبخشند. خوشحال شدم. پس من که بچه مادرم بودم بخشیده شده بودم. از آن شب به بعد عادت کردم هرچه در دکان میگذشت برای مادر تعریف میکردم و او مثل اینکه همراه من آنجا کار میکند در جریان همه مسائل قرار داشت. دورا دور محبت اوستا و زنش در خانه ما جا باز کرده بود و مادر خیلی دلش میخواست یک بار قیمه پلویی درست کند و اوستا و زنش را دعوت کنیم. مادر، من رویم نمی شود به اوستا به فرما بزنم. میخوایی من بیایم دم دکان؟ نه. پس خودت بگو. آخه به چه مناسبت؟ چرا مهمانی میدهیم؟ راست میگویی. بماند تا انشاءالله عروسی تو. راستش را بخواهید مدتی بود که دیگر از زن بدم نمی آمد. حتی از خدا پنهان نیست، از شما چه پنهان که بعضی روزا ضمن کار پیش خودم مجسم می کردم که اگر غروب بعد از کار به خانه‌ای بروم که زنم منتظرم باشد چه احساسی خواهم داشت. همیشه زندگی ناصر آقا الگویم بود و جز به آن صورت حالت دیگری برایم متصور نبود. تصور یک زندگی مشترک با مادرم و با زنم و بچه‌هایم ایدئال بود و همیشه به آن فکر می‌کردم. وقتی به آن آینده خوش می‌اندیشیدم گذشت روز را اصلاً درک نمی‌کردم. یک دفعه می‌دیدم در دکان باز شد و اوستا آمد. می‌فهمیدم غروب شد و آن روز هم تمام شد و مادر در انتظار من است و برایم چای گذاشته. شام پخته و لباسهایم را شسته و تا کرده و روی هم پیچیده و من تمام راه را با عشق و علاقه مفرد به پیشواز شیرین و گرم مادرم پرواز می‌کردم و با دیدن قیافه راضی او خستگی کار از تنم دور می‌شد. در همین اندیشه ها بودم که باز درشتکچی درست جلوی در دکان ما دهنه اسب‌ها را کشید و ایستاد. یک بارکی دلم هری ریخت، ولی فوراً متوجه شدم که خود اوستا نیست. اگر هم همان زنه کارش داشته باشد لازم نیست من بگویم که اوستا گفته کارش را قبول نمی کند. به من چه؟ من میگویم اوستا نیست و او خودش هم میبیند که در دکان جز من کسی نیست، باز هم برمیگردد. اما کسی از درشکه پایین نیامد و درشکچی فریاد زد:
آهای جوان. کارم را ول کردم، به طرف در دکان رفتم و گفتم بله. توی درشکه 3 زن نشسته بودند که 2 به نظرم بچه آمدند و یکی زن بزرگی بود و من با تصور اینکه خانماست به طرفش جذب شدم و پرتو محبتم از مانع حجاب رد شد و سراپای وجود او را گرفت. درشکچی رو به من گفت انیس خانم را میشناسی؟ با سر اشاره کردم. گفت میروی خانه‌شان و به پسر و عروسش میگویی که امشب به خانه نمیرود. بگو منزل آقای بصیرالملک است. کارش تمام نشد ماند. شاید فردا شب هم نیاید. خب؟ چشم. آنها رفتند و من غروب قبل از رفتن به خانه مان پیغام انیس خانم را به آقا ناصر رساندم و با عجله به خانه رفتم. مادر، این انیس خانم گرگ بیابان است. چی شده؟ سر از منزل بصیرالملک درآورده. باور کن همین حالا به آقا ناصر پیغامش را رساندم که امشب نمی آید. شاید فردا شب هم نیاید. خب پسرم، خیاط دورگرد است دیگر. هر جا آش است آنجا باش است. مادر، برای همین است اینقدر فضول است. رحیم، من اصلا ازش خوشم نمی آید. به همه چیز کار دارد. رحیم، فراموش نکن که اگر او نبود شاید هنوز هم بیکار بودی. هنوز هم؟ شاید. یه خورده از فراموشکاری خودم خجالت کشیدم. حق با مادر بود. اوستا محمود خویشاوند انیس خانم بود و اگر امروز مادر من نفسی به راحتی می کشید و نانی در سفره و آبی در کوزه داشتیم از برکت این خویشاوندی بود.